حالا فکر کنم بحث مفصل‌تر در مورد این موضوع رو میتونیم والیبال کشورمون بریم و برگردیم. بازی آقا داور از کشور ما داوری هم حضور دارن؟ 60 تا بازی برگزار میشه و 16 تا داور هستن که قطعا از ایران هم داوری هستن. امروز آقای بهروز جعفری داور پایین بازی قزاقستان مچین تایپه بود. نمایندگان داوری کشور 16 تا داور اومدن. من فکر می‌کنم آروم آروم باید بریم سراغ جناب آقای محتشمیان. دوست خوبم بازی چین و سریلانکا رو از گروه دی این دور از رقابت‌ها از عزیز و ارجمند و همکاران خوبم آقایان نجاتپور، عطایی، زکیزاده از سالن 12,000 نفری آزادی در تهران دیدار دو تیم چین و سریلانکا. شروع کننده بازی سریلانکا. چینی ها در سمت راست سرویس زده میشه. دریافت به خوبی در زمین چین. پاس کوتاه. یک لحظه تعلل کافی است تا مهاجم سرعتی تیم چین توپشو در زمین سریلانکا بخوابونه. ژین کنگ با 2 متر و 8 سانتی متر قد. حالا باید ضربه اول رو به توپ بزنه. سرویسشو میزنه. دریافت که به خوبی انجام میگیره. همون حرکت، همون برنامه، همون نقشه. این بار در زمین سریلانکا. کانیاک کشالا زننده ضربه به توپ بود. 1-1 دو تیم برابرن. کانیاک توپ امتیاز از آن چین. توپش در محدوده زمین چین جا نمیگیره. گیاو دای برای چین باید ضربه اول را به توپ بزنه. مدافعین روی تور چین رو میبینید و سرویس که حالا زده میشه. یک امتیاز با سرویس خوب برای چینی ها به دست میاد. گیاو دای باید ضربه اول رو به توپ بزنه. یک امتیاز دیگه هم به نظر میرسه که بله، سرعت توپش خیلی بالاست. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام نمیگیره. چین به امتیاز 4 میرسه. قدمت والیبال چین قابل قیاس با سریلانکا ها نیست. این توپ هم در منطقه 5 زمین سریلانکا فرود میاد. عکس العمل دفاع عقب زمین سریلانکا برای دریافت توپ به گونه‌ای نبود که بتونه این توپ رو مهار بکنه. 5-1 اهمیت سرویس پرشی، سرویس هایی که با سرعت بالا زده میشه رو در زمین چین میبینید. 14 مجددا در منطقه سرویس. این بار توپش با اختلاف به خارج زمین میره. این سرویس سریلانکا رو به امتیاز 2 میرسونه. کانیاک دریافت در زمین چین به خوبی انجام میگیره. حاصل این دریافت خوب به کارگیری سرعت در خط حمله تیم چینه. وقتی توپ به خوبی در اختیار پاسور قرار بگیره قطعاً اولین گزینه به کارگیری سرعت در خط حمله است. داوشی آجی 23 ساله با 1 متر و 95 سانتی متر قد. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره. تکتفای خوب، برگشت توپ و حمایت در زمین سریلانکا. چه نقشه‌ای در زمین چین. حالا به صورت دوبله وسط از منطقه 6
به کمک خط حمله میاد. داوشیا بازیکن بلندزن چینی ها، توپش در زمین سریلانکا، توپش به دفاع برخورد میکنه و به خارج زمین میره، بنابراین یک امتیاز رو برای چین به همراه داره. سرویس خوب، برگشت توپ به زمین چین. زانگ جی چین رو به امتیاز 8 میرسونه. 8-2. پوانهای دو تیم در ست اول. چینی هایی که به هر ترتیب والیبال یکی از ورزش هایی است که اهمیت زیادی رو در چین براش قائلن. چینی که 3 بار طلای آسیا رو به دست آورده، 6 بار نایب قهرمان شده و 4 مدال برنز همین بازی‌های آسیایی رو داره. بنابراین عملکردش قابل قیاس با سریلانکا نیست. تیم‌های تایپه، تایلند، چین، کره، ژاپن، اندونزی و سریلانکا تا حدودی سبک بازیشون به هم نزدیکه، به خاطری که قد و قواره اونها بالای 2 متر کمتر دارن، بنابراین سعی میکنن بیشتر با کارهای سرعتی، با جابجایی و عکس‌العمل‌های به موقع کارشون رو پی بگیرن. نحوه امتیازگیری رو میبینید و مربی تیم چین آقای ژی دیو چنگ. شروع بازی با داوشی، مجددا سرویس خوبی رو میزنه. چه توپی رو دست میده شنزانگ، بازیکن دریافت کننده و بلندزن چینی ها. توپی که از روی تو رد میشه به خارج زمین میفرسته. توپ در اختیار تیم سریلانکا. پرامانتا دریافت خوبی در زمین چین انجام میگیره. یک ضربه از منطقه 4 برای چین. چن زانگ توپشو به منطقه 5 زمین سریلانکا میفرسته، منطقه‌ای که بازیکن اون منطقه رو پوشش نداده بود. برای دریافت توپ یه جابجایی نیاز داشت که اون جابجایی یا اون عکس‌العمل با تأخیر انجام گرفت. 9-3 مضربی از 3 امتیاز برای سریلانکاها و 3 تا 9 تا برای چین. این آبشار با حمایت در زمین چین همراهه. از منطقه 2 پوشش مناسب در زمین سریلانکا، اما دیگر بازیکنان سریلانکا به توپی که لاکمال دریافت کرد نمیرسن. بازیکن آزاد از سریلانکا با لباس آبی با شماره 2 که تصویرش هم دیدید، زانگ ژی جا برای چین. حالا سرویسشو میزنه، یک بان سرویس رو میگیره. در واقع تور کمک میکنه تا این امتیاز برای تیم چین به دست بیاد. سرویسشو میزنه، توپش به لبه تور برخورد میکنه. فاصله توپ با دریافت کنندگان عقب زمین سریلانکا زیاد میشه و امتیاز برای چین به 11 میرسه. 11-3. زانگ مجددا در منطقه سرویس، این بار با دقت بیشتر. پاس بلند، برگشت توپ به زمین چین، حمایت که به خوبی انجام میگیره از منطقه 2. خیلی خوب خودشو به توپ میرسونه بازیکن پشت خط زن چینی ها. گونینگ گیاو دای با 2 متر و 5 سانتی متر قد. 12-3. زانجی حالا سرویسشو میزنه، این بار توپش با اختلاف به خارج زمین میره. 4-12. پوانهای دو تیم در ست اول از سری مسابقات قهرمانی ملت‌های آسیا به میزبانی ایران. سرعت جنیتا حالا سرویسشو میزنه، توپش به خارج زمین میره. امتیاز برای تیم چین به 13 میرسه. 13-4. اختلاف امتیاز خوبی رو چینی ها در ست اول در مقابل سریلانکا ایجاد کردن. سرویس زده میشه، دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره از منطقه 4. دریافت
در زمین چین این آبشار از شای ژائو با 1 متر و 94 سانتی متر قد، پاسور این تیم، سرگروه این تیم یا بهتر بگیم کاپیتانشون، مجددا در منطقه سرویس. دریافت در زمین سریلانکا، حمایت در زمین چین به خوبی انجام میگیره. این آبشار با دقت زده میشه اما زاویه‌ای که به توپ داده میشه بیش از نیاز توپ برای فرودش به زمین سریلانکاست. توپ به خارج زمین میره. سریلانکا به امتیاز 5 میرسه و 10 سیلوا شامیل میره تا شروع کننده بازی باشه. دریافت در زمین چین از منطقه 4 از روی دست مدافعین گونی گیاو دای توپشو عبور میده، خیلی توپشو بالا میگیره. توپش در منطقه 5 زمین تیم سریلانکا میخوابه. 15-5 اختلاف امتیاز به 10 میرسه. عملکرد خوب تیم چین تا به اینجا باعث اختلاف 10 شده. از منطقه 4 دفاع خوب، یک جابجایی از گونی گیاو دای میره به منطقه 2، کاملا دستش رو روی توپ تعبیه میکنه و در واقع کسانی که قد و قواره بلندی رو دارن یکی از ویژگی هاشون در دفاعی روی توپ اینجاست که میتونن کامل با جهش خوبی که دارن دستش رو ببینید روی توپ قرار میده، محدوده حرکت مهاجم سریلانکا رو به 0 میرسونه. امتیاز 16 برای تیم چین. دومین زمان وقت استراحت فنی است که در این ست در اختیار دو تیم قرار میگیره. نحوه امتیازگیری رو میبینید چگونه چین فاصله گرفته و خودش رو به امتیاز 16 رسونده در ست اول. با این عملکرد چین تا به اینجا باید بگیم یکی از تیم‌های خوب این دوره از بازی هاست. دریافتش تا اینجا خوب بوده. در خط حمله سعی کردن مهاجمینشون با ارتفاع بالا توپشون رو عبور بدن، یعنی سعی نکنن توپشو نزدیک تور زمین حریف فرود بیارن. این یعنی که خوب جهش میکنن، از طول بدنشون خوب استفاده میکنن. توپ در اختیار تیم چین. چن زانگ دریافت کننده بلندزن به صورت جهشی موجی، دریافت در زمین سریلانکا. یک ضربه از منطقه 2، برگشت توپ به زمین سریلانکا، حمایت که در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره و مجددا از منطقه 2 پر مارانتان جایان زننده ضربه به توپ بود. امتیاز برای سریلانکا به 6 میرسه. توپ در اختیار تیم سریلانکا. حالا سرویس زده میشه. دریافت در زمین چین، دریافت‌ها به خوبی انجام میگیره. البته باید اذعان کنیم که سرویس های سریلانکایی ها با مهارت بالایی همراه نیست. در واقع فقط زدن سرویس و عبور توپ از روی تور مد نظره و این موقعیت رو به دریافت دفاع عقب زمین چین میده تا با دریافت مناسب خط حمله شون رو حرکت بدن. دریافت در زمین سریلانکا از منطقه 2 با دفاع برگشت داده میشه. راناناکا این دفاعی خوب، ضمن اینکه خطای سرعت توسط داور اول این دیدار آقای نورجان امیرزاک از قزاقستان به همراه هرامی بدر از عمان قضاوت این دیدار رو بدارن، در سوت خودش میدم و خطای بازیکن 4 سریلانکا رو اعلام میکنه. دریافت در زمین سریلانکا، پاس کوتاه. کانیاک دفاعی روی تور چین جا میمونه اما کانیاک توپشو به تور میزنه. اگر حداقل زمانی که میخواست به توپ ضربه بزنه با چشمانی باز زمین حریف و دفاعی روی تور رو میدید، قطعاً توپش حداقل عبور میداد. تقاضای وقت استراحت میشه برای تیم سریلانکا. آقای ژی گیوچن مربی تیم چین رو دیدم یک لحظه با دستش بلافاصله اشاره کرد به گونی گیاودای که تو جا موندی، باید دفاعتو انجام میدادی. 19-6 پوانهای دو تیم در ست اول 18مین دوره مسابقات
قهرمانی آسیا به میزبانی شهر تهران. کشور ایران مدعی قهرمانی این دوره از مسابقات قطعاً ایران، چون 2 دوره قبل و ایران اول شده. ژینگنگ سرویسشو میزنه، دریافت در زمین سریلانکا از منطقه 2، برگشت تو با دفاع روی تو. رانوناکا دیپتی زننده ضربه به توپ بود و پوشش مناسب در روی تور از بازیکنان تیم چین. کاملا محدوده حرکتشو میبندن و این آبشار رو برگشت میدن با دفاع کاملا منسجم و کارا. از منطقه 4 این توپ در منطقه 1 زمین تیم چین میخوابه. پر ماراتنا زننده ضربه به توپ بود. 6 به زمین میاد. میهاران چامارا تا در منطقه سرویس قرار میگیره. 7-20 فنهای دو تیم در ست اول. میهاران برای سریلانکا، حالا سرویسشو میزنه، دریافت در زمین چین، پاس بلند، حمایت در زمین سریلانکا انجام میگیره. از منطقه 4 زننده ضربه به توپ سرعت با شماره 4 برای سریلانکا، اما توپش به دفاع برخورد میکنه و حمایتی در زمین سریلانکا از بازیکن شماره 4 انجام نمیگیره. 21-7 برای سریلانکا، 3-7 21 برای چین. گونیک دریافت در زمین سریلانکا، پاس کوتاه، انجام یک حرکت با سرعت. کانیاک یه پاس کوتاهی پشت در اختیارش قرار میگیره، از کنار دست مدافع توپشو عبور میده و یک امتیاز برای تیم سریلانکا به دست میاره. پررا آیش به زمین میاد به جای سیلوا. شامیل کانیاک کشالا برای سریلانکا، توپش در زمین چین بدون دریافت فرود میاد. داوشی آچی در کنارش چن زانگ، دوتاشون ناظر فرود توپ به زمینشون بودن، یعنی در واقع منتظر همدیگه بودن که دریافت انجام بده. هیچ کدوم دریافت نکرد. دریافت در زمین چین، پاس کوتاه، خیلی خوب به توپ ضربه زد. زانگ جیجا 20 ساله، 2 متر و 7 سانتی متر قد، زیاد از زمین جدا نشد ولی از طول بدنش خیلی خوب بهره برد. 22-9 داوشی آجی 23 ساله برای چینی ها، حالا سرویس رو میزنه، دریافت در زمینه سریلانکا. این آبشار بدون برخورد تو به دست مدافعین. جایان خب داور میگه تو به دست مدافع برخورد داشته. 10-22 امتیاز این توپ برای سریلانکا. جایان در منطقه سرویس برای سریلانکا، حالا سرویس رو میزنه، دریافت در زمین چین، پاس بلند. این آبشار با دفاع برگشت داده میشه، توپی که به خارج زمین میره. حمایت در زمین سریلانکا، باور کنید دریافت انجام نمیداد بازیکن سریلانکایی، این امتیازی گرفته بود. حالا میبینم مربیش هم بهش گوشزد میکنه که توپ به خارج زمین رفته بود. سرعت دفاع میشه. 23-10 زانگ جیجا. تقاضای وقت استراحت میشه برای سریلانکا. 10-23 تا شاید برای ست دوم البته تغییری ایجاد بشه. ونداخون مربی تیم سریلانکا با بازیکناش صحبت میکنه. بر ترتیب این بازیان میتونه برای تیم‌های رده دوم آسیا تجربه به دست بیاره. زانگ برای چین،
23-10 باید ضربه اول رو به توپ بزنه. حالا این کار انجام میده. دریافت در زمین سریلانکا از منطقه دو. این آبشار با حمایت در دفاع عقب زمین چین همراهه و این ضربه به توپ با پوشش مناسب در زمین سریلانکا توپ به خارج زمین میره. سرعت این بار به زیر توپ میزنه، به این باور که شاید توپ به دست مدافع برخورد بکنه که این گونه نمیشه به نظر آقای نورجان امیرزک. 24-10 سرویس که در محدوده زمین سریلانکا جا نمیگیره. 11-24 متمان برای سریلانکا به زمین میاد و موریس زمین رو ترک میکنه. سرعت جانیتا باید ضربه اول رو به توپ بزنه. حالا این کار انجام میده. سرویس خوبی هم میزنه. پاس بلند. چقدر ارتفاعی توپ میره بالا. چنزانگ آبشارش میزنه، توپش به دفاع برخورد میکنه و به بیرون زمین میره. امتیاز 25 در ست اول برای تیم چین در تابلو ثبت میشه و چین موفق میشه ست اول رو از سریلانکا ببره. اما چه عواملی باعث پیروزی تیم چین در ست اول شد؟ با شروع بازی اگر بینندگان عزیز ارجمند ما همراه ما بودن میبینن که چینی ها آغاز ست سرویس های خوبی رو زدن با ریسک بالا، با شتاب و سرعت زیاد و دریافت در دفاع عقب زمین تیم سریلانکا به خوبی انجام نگرفت. فاصله‌ای که ایجاد شد از همون فاصله برای ادامه کار استفاده کردن. پس بنابراین میبینید اهمیت سرویس رو در ادامه چینی ها سعی کردن دریافت های خوبی داشته باشن. در واقع دریافت چین به مراتب بهتر از سریلانکا بود. توپ به خوبی در اختیار پاسور قرار گرفت. حالا اینجا نقشه‌های متنوع در خط حمله تیم چین به خصوص کوتاه‌زناشون دو تا بازیکن کوتاه‌زن خوب دارن. یکی با شماره 1 زان جیجا با 2 متر و 7 سانتی متر و یک بازیکن دیگه با 2 متر و 8 سانتی متر. بنابراین به نام ژین گونگ. بنابراین به اهمیت قدر رو در والیبال ببینید. ممکنه بازیکنانی والیبال رو دوست داشته باشن، باید ببینیم آیا والیبال هم اونا رو میخوان. والیبال به بازیکنای بالای 2 متر امروز نیاز داره. در واقع تیمی موفقه که بتونه تمام افراد داخل زمینش فرقی نمیکنه با اونا که رو نیمکت نشستن، شرایط بالای 2 متر رو داشته باشن. الان بازیکن شما 14 شون اومده نزدیک من، 2 متر و 5 سانتی متر قدش بازیکن پشت خط زنشون. پس این اهمیت خاصی داره که بازیکنان از قد قواره بلندی برخوردار باشن، ضمناً در انعطاف پذیری بتونن از تمام اهرماشون خوب بهره ببرن، بتونن از قد و قوارهشون، از کتفشون، مچشون، آرنجشون جدا شدن از زمین، از زانوهاشون خوب بهره ببرن برای جهش خوب. زمانی که میخوان به توپ ضربه بزنن از طول بدنشون استفاده کنن که 2 تا 3 تا بازیکن چینی به خوبی از این کار بهره بردن. بنابراین این میتونه یک کلاس تمام عیار آموزشی باشه برای نوجوانان و جوانانی که میخوان والیبال دنبال کنن. خب کوآچ هم داخل زمین میبینیم، در واقع داخل سالن اومده بازی ها رو ببینه. به هر ترتیب اون 100% باید شناخت کافی نسبت به تیم‌های آسیایی داشته باشه. ما برای راهیابی به المپیک 2 مقطع داریم که این 2 مقطع خیلی مهمه برای ما. جام جهانی که در شهریور در ژاپن انجام میگیره، تیم‌های اول و دوم 12 تا تیمن که خب اروپایی‌ها هستن، تیم‌های برتر دنیا هستن که از جمله تیم والیبال جمهوری اسلامی ایران یکی از بهترین‌های دنیا در اون بازی‌ها حضور داره. تیم‌های اول و دوم به المپیک میرن. خب ست دوم سریلانکا در سمت راست، چین در سمت چپ. شروع بازی جاگیری در واقع دفاع عقب زمین و دفاعی روی تور تیم سریلانکا رو داور دوم داره
میبینه، میاد با منشی صحبت میکنه نحوه جاگیریشونو و در واقع همین داور دوم که حالا میبینید دوستان و همکاران من که در ضبط و پخش این برنامه ما را همراهی میکنن، داره به منشی صحبت میکنه آقای هدهر بدر و در واقع جاگیری بازیکنان تیم سریلانکا رو دیده. حالا میاد در واقع اون برگه رو به منشی مسابقات میده تا اونها بر اساس این برگه چرخش داخل زمین سریلانکا رو بررسی کنن. خب حالا میاد به قطعا یه اتفاق چیزی افتاده، در واقع اشتباهی کرده مربی تیم سریلانکا که داور دوم حالا میاد بهش میگه که چه اشتباهی کرده. در واقع اینا میتونن شاید مثلا یه شماره 4 رو داده، شماره 4 تو داخل زمین نبوده، میتونه داخل 4 نباشه اگه جز لیستش باشه. بلافاصله میگه آقا یه تعویض از آغاز بازی، هیچ اتفاقی نمیفته. البته یه تعویض از دست میده. خب شروع بازی با تیم چین. چن زانگ باید ضربه اول رو به توپ بزنه. ببینیم از چه نوع سرویسی بهره میبره. برای چینی ها زانگ شروع کننده بازی است. در ست دوم به صورت جهشی موجی، توپی که در مسیر حرکت از روی تور رد نمیشه، یا بهتر بگیم ارتفاع سرویس آقای چنزانگ کمتر از 2 متر و 43 سانتی متری توره. چامارا از سریلانکا همون نحوه سرویس رو ادامه میده. این آبشار با دفاع برگشت داده میشه. سریلانکا به امتیاز 2 میرسه. داوشی آچی توپش با دفاع برگشت داده میشه. عملکرد خوب مدافعین روی تور تیم سریلانکا به خاطر اینکه ارتفاع توپ خیلی بالا بود از تور و تعداد مدافعین روی تور سریلانکا هم زیاد. الان ببینید ارتفاع توپ کوتاه شد در ارسال به مهاجم. دفاع وسط سریلانکا به دفاع کنار اصلا نمیرسه. ببینید یک دفاع در مقابل مهاجم قرار داره. 1-2. 1 برای چین، 2 برای سریلانکا. گنگ زننده ضربه به توپ، حالا به صورت دوبله وسط. چه نقشه ای! چامارا در واقع مجری این نقشه بود، اما توپش از روی تو رد نشد که هیچ، چون جز نفرات عقب زمین بود پاش روی خط هم قرار داشت. در همزمان 2 خطا انجام داد، یکی پاش روی خط، دیگری هم که توپش از روی تو رد نشد. 2 تیم برابرن در ست دوم. دریافت در زمین سریلانکا. این آبشار حرکت خوبه سرعت جانیتا سریلانکا رو به امتیاز 3 میرسونه. آیش به زمین میاد و در دفاع روی تور سریلانکا قرار میگیره. کانیاک دریافت تو در زمین چین از منطقه 4 به صورت جاخالی، خیلی با دقت. داوشی وقتی جهش میکنه میره بالا، ببینید نگاه میکنه بین دفاع جلو و دفاع عقب زمین سریلانکا. فضای مناسبی است برای فرود توپش در زمین این تیم. 3-3. ست دوم جیاو دای باید ضربه اول رو به توپ بزنه. مدافعین روی تور چین رو دیدید و این سرویس از روی تور توپ رد نمیشه. سریلانکا در ست دوم قبل از چین به امتیاز 4 میرسه. پرماراتا جاین حالا سرویس رو میزنه، سرویس خوبی هم میزنه به دنبال توپ. دفاع عقب زمین چین چن زان به توپ نمیرسه. 5-3. کار خوبه جاین در زدن سرویس. اختلاف پوان رو این بار برای سریلانکا به 2 میرسونه. دریافت در زمین چین به خوبی انجام میگیره از منطقه 2.
توپ به خارج زمین میره. گیاودی برای چینی ها از منطقه دو پشت خط یک سوم به کمک خط حمله اومد که کمکش یک امتیاز برای تیم حریف یعنی سریلانکا به همراه داشت. 6-3. جایان خوب سرویس داده. حالا پاس کوتاه. زانگ ژیجا توپش در زمینه سریلانکا میخوابونه. 4-6. داوشی برای چینی ها باید ضربه اول رو به توپ بزنه در ست دوم. ست اول رو چینی ها بردن. یک سرویس خوب و یک امتیاز برای چین. 5-6. باید بگیم تا به اینجا اون چیزی که ما مشاهده کردیم ظرفیت و عملکرد چین به نسبت در تمام زمینه ها بالاتر از سریلانکا است. داوشی مجددا در منطقه سرویس، این بار با دقت بیشتر از منطقه 4 به صورت جاخالی. چیزی دست خوب. این ضربه به توپ در انتهای زمین سریلانکا میخوابه. چن زانگ از منطقه 4 زننده ضربه به توپ بود برای چینی ها. با دقت توپش رو رها میکنه در منطقه‌ای که بازیکنان تیم سریلانکا به تصور این که توپ به خارج زمین رفته دریافتی رو انجام نمیدن. ست دوم 6-6 دو تیم برابرند. این سرویس با سرعت بالا زده میشه. دریافت در زمین سریلانکا با دفاع برگشت داده میشه. توپی که به خارج زمین میره به دفاع برخورد میکنه و به بیرون زمین میره. تو 7-6 سریلانکا قبل از چین در ست دوم به امتیاز 7 میرسه. سرعت حالا سرویس رو میزنه. توپش پشت خط فرود اومد به اندازه بهتره بگم یک حجم توپ حدود 20 سانتی متر توپ به خارج زمین میره. 7-7 دو تیم برابر میشن به نسبت ست اول. تا به اینجا سریلانکایا خیلی بهتر بازی کردن. زانگ سرویس خوبی رو زد به دنبال توپ. میهارن برگشت توپ به زمین چین. چه نقشه ای. پاس کوتاه برگشت توپ با دفاع روی توپ. خطای دو ضرب رو داور اعلام میکنه آقای نورجان امیرزک. امتیاز 8 برای سریلانکا. اولین زمان وقت استراحت فنی است که در این ست در اختیار دو تیم قرار میگیره. ژینگانگ دفاع میشه. ارتفاع توپی که براش رها شد خیلی پایین بود و در واقع میتونیم بگیم اون سعی کرد خودش رو جمع کنه که به توپ ضربه بزنه. بنابراین این خیلی مهمه که پاسورها برای بازیکنان بالای 2 متر که این 2 متر رو 8 سانتی متر قد بشه دستش رو به 2 متر و 8 سانتی متر اضافه کنید. جدا شدنش از زمین هم یک بخش قضیه. ببینید چه ارتفاعی از زمین میگیره. حالا توپی که براش رها میشه باید نزدیک 2 متر از بالای تور باشه که به نظر میرسه ارتفاع اون توپ کمتر بود. یک دقیقه زمان وقت استراحت فنی که حالا تموم میشه. دو تیم به زمین بر میگردن برای ادامه این ست و این بازی. آقای ژی گیوچن رو دیدید مربی تیم چین که در واقع جدالی داره با کره برای راهیابی به جمع 4 تیم. آیش دریافت در زمین چین از منطقه 2 دفاع خوب. کشالا خوب به دفاع کنار کمک میکنه. سریلانکا به امتیاز 9 میرسه. پوشش خوب در روی توپ. زدن سرویس خوب مکملش دفاع روی توپه که اینجا به خوبی سریلانکا از پس این نقشه و برنامه برمیاد. دریافت در زمین چین حالا از منطقه 4 چن زانگ اگرچه دو مدافع در مقابلش قرار داشت اما توپش در منطقه 6 زمین سریلانکا فرود میاره. 8-9 شای
ژیاو، پاسوری که سالهاست برای تیم چین پاس میده. سرویس رو میزنه. دریافت در زمین سریلانکا از منطقه 4. به توپ ضربه زد میهاران چامارا. 10-8 به نظر میرسه تا به اینجا که سریلانکایا اختلافی که ایجاد کردن سعی در حفظش دارن. چامارا دریافت توپ در زمین چین از منطقه 4. این بار کانیک گیاودای با 2 متر و 5 سانتی متر قد زننده ضربه به توپ بود. چین به امتیاز 9 میرسه. حالا باید ببینیم این یک بان اختلاف رو میتونن حفظش کنن سریلانکایا. پاس کوتاه، حمایت در زمین چین به خوبی انجام میگیره. این آبشار با دقت زده میشه. داوشی آبشارشو میزنه از روی دست مدافعین سریلانکا، توپشو عبور میده. تغییر مسیری که در توپ ایجاد میشه، دفاع عقب زمین سریلانکا به این توپ نمیرسه. 10-10 دو تیم برابرن. چن زانگ حالا سرویس رو میزنه. دریافت در زمین سریلانکا از منطقه 2. برگشت توپ با دفاعی رو تور، اما توپ به بیرون زمین میره. ژین کونگ توپ دست اون برخورد کرد به بیرون رفت. میهاران چامارا 11-10 برتری سریلانکا با 1 امتیاز. دریافت در زمین چین، پاس بلند از منطقه 4. 10 داوشی آجی آبشارش میزنه در دفاع عقب زمین تیم سریلانکا. دریافت مناسبی رو این توپ به همراه نداره. 11-11 ژین کند بازیکن کوتاه‌زنشون حالا سرویس رو میزنه. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره. به کارگیری نقشه دوبله وسط برای سریلانکا. توپی که به دست مدافعین برخورد نمیکنه و به بیرون زمین میره. از آغاز این ست تا به اینجا حالا چین موفق میشه 1 امتیاز از سریلانکا با این نقشه و تدبیر در خط حمله جلو بیفته. دریافت در زمین سریلانکا، پاس بلند از منطقه دفاعی خوب. زانگ ژیجا یکی از کسانی که مطمئن باشید در روز پایانی به عنوان یکی از مدافعین روی تور مطرح خواهد شد. زانگ ژیجا 20 سال سن، 2 متر و 7 سانتی متر قد. عکس العملش یا بهتر بگم جابجاییش برای رسیدن به دفاع کنار خیلی خوبه. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام نمیگیره، اما کار خوب پاسور این تیم سریلانکا رو به امتیاز 12 میرسونه. توپ زیر دست مهاجم رها میکنه. کانیاک توپ به توپ ضربه زد. بازیکنی که حالا در منطقه سرویس قرار داره. 12-13 برای سریلانکا. حالا سرویس رو میزنه. دریافت در زمین چین از منطقه 2. این آبشار کانیک آبشارش میزنه، توپش به دفاع برخورد میکنه و به بیرون زمین میره. 14-12 تغییر مسیر توپ رو میبینید با رفتن توپ به خارج زمین. کانیک برای چینی ها شروع کننده بازی است. توپ امتیاز از آن سریلانکا. سرویسش به تور برخورد میکنه. این سرویس توپ از روی تور رد نمیشه. جایان برای سریلانکا در منطقه سرویسش در زمین چین میخوابه. در واقع تور کمک میکنه تا این امتیاز برای سریلانکا ثبت بشه. 14-14 سرویس که به لبه تور برخورد میکنه. فاصله توپ با دفاع عقب زمین چین زیاد میشه و امتیاز برای سریلانکا ثبت میشه و این سرویس در محدوده زمین چین جا نمیگیره. توپ 15-14 برتری چین با 1 امتیاز. داوشی آجی در منطقه سرویس
حالا سرویسشو میزنه. دریافت در زمین سریلانکا، پاس بلند، یک ضربه از منطقه 4 خیلی خوب به توپ ضربه زد. سرعت جانیتا برای سریلانکا از منطقه 4، جهش خوب، توپش در منطقه 5 زمین چین فرود میاره بین منطقه 5 و 6. تعویض در زمین سریلانکا. مت ماموز به زمین میاد، قد قوارش بلنده برای دفاعی روی توپ. 15 سرعت، مدافعین روی تور سریلانکا رو دیدید. دریافت توپ در زمین چین، پاس کوتاه، زانگ ژیجا توپش در زمین سریلانکا میخوابونه. این آبشار چین رو به امتیاز 16 میرسونه. امتیاز 16 دومین زمان وقت استراحت فنی است که در اختیار دو تیم قرار میگیره. این فرصت برای بازیکنان و مربیان مهیا میشه تا نقاط ضعف و قدرت رو بهش بپردازن. مسابقات بازی‌های ملت‌های آسیا در 2 سالن انجام میگیره. هموطنان ما میتونن هم از سالن 12,000 نفری برای دیدن بازی‌ها استفاده کنن، هم از سالن والیبال که هر دوش خب در مجموعه آزادی تهران وجود داره. و تیم‌های دیگر آسیایی رو همانند استرالیا، هند، ترکمنستان، قطر، کره جنوبی، تایلند، پاکستان، عمان، ژاپن و بحرین به همراه بهترین تیم آسیا یعنی ایران ببینند. دو تیم به زمین بر میگردن. نحوه امتیازگیری میبینید که همکاران خوب ما به تصویر میکشن برای شما. زانگ ژیجا برای چین، حالا سرویسش هم میزنه. دریافت در زمین سریلانکا خوب انجام میگیره. این آبشار خطای توپ سریلانکا رو به امتیاز 16 میرسونه. 16 توانهای دو تیم در ست دوم. ست اول رو چینی‌ها بردن. ایش برای سریلانکا، دریافت در زمین چین به خوبی انجام میگیره. یک ضربه از منطقه 4 به توپ، پوشش مناسب در زمین سریلانکا. چه توپی رو خط حمله به کار نمیگیره در زمین سریلانکا. این آبشار خیلی با دقت. داوشی توپش در زمین سریلانکا میخوابونه. توپی که به راحتی در واقع حمله نشه، به راحتی وارد زمین حریف بشه، خب طبیعی اونا با زدن ضربه به توپ یا آبشار وارد زمین مقابل خواهند کرد. دریافت در زمین سریلانکا، پاس بلند از منطقه 2. 10 متمال آبشارش میزنه، توپش به دفاع برخورد میکنه و تغییر مسیرش باعث میشه دفاع عقب زمین تیم چین جیاهاتونگ لیبروشون یا بازیکن آزادشون یا دریافت کنندشون به این توپ نرسه. 17 سریلانکا در این ست خوب کار کرده. پا به پای چینی ها اومده. دریافت در زمین چین، پاس کوتاه، حمایت در زمین سریلانکا. این ضربه به توپ. ببینیم نظر داور اول این دیدار رو. بله، اعتقاد داره توپ به دست دفاع برخورد کرده و به خارج زمین رفته. امتیاز 18 برای سریلانکا در تابلو ثبت میشه. آقای ژی گیوچن مربی چینی ها تقاضای وقت استراحت میکنه. یه عادتی که بیشتر من فکر کردم ماها داریم اینه که اگر تیمی ضعیف کار میکنه ما به نسبت اون تیم دیگه از ظرفیت و توان بالای خودمون استفاده نمیکنیم. ظاهرا چینی ها به همین درد مبتلا شدن. در این ست به مراتب ضعیفتر از ست اول کار رو دنبال کردن، ضمن اینکه سریلانکایی‌ها خوب کار کردن ولی به اندازه عمل کرده تیم چین به هر حال ظرفیتشون نیست. 18 متمال برای سریلانکا در منطقه سرویس. مدافعین روی تو رو دیدید. دریافت در زمین چین، پاس کوتاه، ژین
کنگ آبشارش میزنه، توپش بدون برخورد دست مدافعین در دفاع عقب زمین تیم سریلانکا هم دریافتی رو به همراه نداره. خوشحالی بازیکنان تیم چین برای کسب امتیاز 18. چن زانگ آیا میتونه سرویس های ست اولش رو تکرار کنه؟ حالا سرویسشو میزنه، 1 پوان میگیره با سرویس خوبش. بر ترتیب در زدن سرویس های جهشی موجی قد عامل تأثیر گذاریه. جهشش رو انجام میده چون قدش 2 متر هست، دستش هم که بهش اضافه میشه توپ رو به صورت افقی وارد زمین تیم سریلانکا میکنه. تقاضای وقت استراحت میشه برای تیم سریلانکا. شاید این وقفه کمک کنه به تیم سریلانکا برای دریافت بهتر و یا تزلزلی در زدن ضربه به توپ در سرویس زننده تیم چین یعنی چن زانگ به وجود بیاره. حالا باید ببینیم کدوم یک از این نقشه ها برای مربی تیم سریلانکا امتیاز به همراه خواهد داشت. آقای ونداخون تقاضای وقت استراحت کرد رو برای تیم سریلانکا. چن زانگ مجددا سرویسشو میزنه، دریافت در زمین سریلانکا از منطقه 2. یک امتیاز رو به دست میاره چامارا، میهارن چامارا. آبشارش میزنه، توپش به دفاع برخورد میکنه و تغییر مسیر توپ. باعث میشه دفاع عقب زمین چین به این توپ نرسه. 19 دریافت در زمین چین از منطقه 2. این آبشار چین رو به امتیاز 20 میرسونه. جیاودی از این به بعد نه تنها دقت چاشنی کار میشه بلکه تجربه بهترین در واقع میتونه گزینه باشه برای کسب امتیاز 25. سرویس زده میشه، دریافت در زمین سریلانکا، برگشت توپ به زمین چین، پاس بلند. چه توپی را دست میدن چینیا. 20 ست دوم سریلانکا در مقابل چین امتیاز 20 رو کسب میکنه. چن زانگ میپذیره خطای خودشو. کانیاک دریافت در زمین چین از منطقه 2. حمایت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره. همین نقشه خطای تور سریلانکا رو به امتیاز 21 میرسونه. هرامی بدر از عمان داور دوم این دیدار این خطا رو اعلام میکنه. کانیاک کشل مجددا در منطقه سرویس از منطقه 4. داوشی آجی برای چین زننده ضربه به توپ بود. توپش از بین دست مدافعین روی تور عبور میده و انقدر سرعت توپش بالاست که دفاع عقب زمین سریلانکا نمیتونه مسیر توپ رو تشخیص بده و پشت توپ قرار بگیره. ران میندلی به زمین میاد. ران تجربه بیشتری رو داره، به جای پاسور این تیم به زمین اومده تا در دفاع روی تور قرار بگیره. جاودای سرویس با دقت میزنه، دریافت توپ در زمین سریلانکا، حمایت در زمین چین، پاس بلند. این آبشار با دفاع همراه میشه اما توپ به خارج زمین میره. 22-21 چین قبل از سریلانکا به امتیاز 22 میرسه. جاودای زننده ضربه به توپ بود. تقاضای وقت استراحت میشه برای تیم سریلانکا. آیا مثمر ثمر واقع خواهد شد؟ باید بعد از 30 ثانیه وقت استراحت و زمانی که چینی‌ها سرویس زدن ببینیم آیا سریلانکا میتونه این توپ رو به امتیاز همراه کنه. دفعه قبل که عملکرد خوبی رو داشتن بازیکنان تیم سریلانکا برای تعویض توپ زمانی که تقاضای وقت استراحت شد. بر ترتیب در هر ست هر مربی 2 زمان 30 ثانیه‌ای داره
تقاضای وقت استراحت بکنه، میتونه در واقع تقاضای وقت رو همزمان هم انجام بده، بگو دو تعویض اون پشت سر هم میخوام. اما کمکش 2 تا 1 دقیقه هم هست که در امتیاز 8 و 16 هر تیمی که زودتر به اون امتیاز رسید 1 دقیقه وقت استراحت فنی به هر دو تیم داده میشه. مربی تیم سریلانکا دید وانداخون که نقشش با این سرویس گیاودای با امتیاز همراه نمیشه. گیاودای با سرویس که میزنه 1 امتیاز رو برای تیم چین به دست میاره. 23-21 این بازیکن چین رو به امتیاز 23 میرسه با سرویس خوبی که زد و مجددا در منطقه سرویس قرار میگیره و حالا سرویس رو میزنه. این بار سرویسش در مسیر حرکت از روی تور رد نمیشه. 22-23 جایان. جالبه بدونید شماره 14 چینی ها سرویس رو به تور زد، یه پوان سرویس گرفت. حالا شماره 14 سریلانکا در منطقه سرویسه و سرویس رو میزنه. دریافت در زمین چین از منطقه 4 با دقت به توپ ضربه زده میشه. دریافت در زمین سریلانکا، این آبشار توپ به تور برخورد میکنه و به بیرون زمین میره. چه امتیازی رو سریلانکا دست میده. سرعت جانیتا زننده ضربه به توپ بود. 24-22 سرعت این پوان رو تقدیم چینیا میکنه. موریس به زمین میاد. توپ در اختیار تیم چین در منطقه سرویس و حالا سرویس زده میشه. دریافت توپ در زمین سریلانکا از منطقه 2 به دنبال توپ دفاع چین. این آبشار با پوشش مناسب در زمین سریلانکا همراهه. ببینیم سرنوشت این توپ رو. بدون برخورد توپ به دست مدافعین توپ به خارج زمین میره. نظر داور اول این دیدار نورجان امیرزک، در واقع مهاجم تیم سریلانکا، به زیر توپ میزنه. شاید بلکه توپ به دست مدافع برخورد بکنه که انقدر ارتفاعی که به توپ میده زیاد هست که باور کنید یه 30 سانتی متر توپ از بالای دست مدافعین عبور کرد. به هر ترتیب ما اگه بخوایم همه چیز رو با دقت بگیم احتمال خطا هم درش وجود داره. خب 25-11 ست اول، 25-22 ست دوم. پس میبینید عملکرد چین در ست اول به مراتب بهتر از ست دوم شده، اما باید اذعان کنیم که سریلانکایی‌ها هم در ست دوم خوب سرویس دادن. به خصوص هماهنگی دفاع جلو و دفاع عقب زمینشون خوب شکل گرفت. اینجا ببینید توپ با ارتفاع از روی دست مدافع عبور داده میشه. در واقع مهاجم وقتی ببینه نمیتونه از بالای دست مدافعین به توپ ضربه بزنه میاد زیر توپ رو برای ضربه زدن به اون انتخاب میکنه. وقتی به زیر توپ ضربه بزنه خب معلومه توپ حالت صعودی میگیره. بدون برخورد توپ به دست مدافعین توپ به خارج زمین میره. 2 ست رو چینی ها بردن. در این ست میتونیم بگیم شماره 14 شون کانیک گیاودای اثر مثبتی رو در انتهای زمین، یعنی زمانی که دو تیم در امتیاز 20 برابر شدن عملکرد خوبی رو داشت. بازیکن پشت خط زنشون با 2 متر و 5 سانتی متر قد هم خوب سرویس زد، هم توپی که از منطقه 2 پشت خط 1/3 در اختیارش قرار گرفت با امتیاز همراه کرد. پس می‌بینید بازیکنانی که یه مقدار قد و قواره بلندی دارن اگر تجربه خوبی هم داشته باشن میتونن کمک کننده باشن در مواقع حساس، در واقع تحت تاثیر احساساتشون قرار نمیگیرن. سریلانکا به نسبت به نظر من عملکرد خیلی خوبی داشت در ست دوم در دریافت‌ها. هماهنگی دفاع عقب زمین به خصوص با دفاع روی تورش به مراتب بهتر از ست اولش بود. حالا چه بسا در ست سوم وضعیت بهتری رو اعمال کنن. آیا چین به نسبت ست اول و دوم باز هم تغییراتی خواهد داشت در انجام بازی؟ چون تغییرات داخل میدانی نداشتن، اگرچه من میبینم یه بازیکن رو فکر کنم که چینی‌ها تغییر دادن. حالا وقتی
به زمین بیاد. ژویان به نظر میرسه که به زمین اومده. بله این ژویان یه بازیکن قدیمیشونه، در واقع 30 خورده سالشه، سالها به ایران اومده و جالب خیلی به تیم ما باختن اینا. تغییرات چینی ها تا به اینجا که این خب بازیکن شماره 8 شون هم به زمین اومد، جان چوی، اونم 30 سالشه، 1.92 متر، پس 2 تا بلندزنش رو عوض کرده مربی تیم چین. ببینیم در ادامه وضعیت چگونه دنبال خواهد شد. جان چوی با شماره 8 دریافت کننده شونه، بازیکن خیلی در واقع با عکس‌العمل خوبیه، جابجاییش خیلی خوبه. حالا باید ببینیم در این ست چگونه به تیم چین کمک خواهد کرد. ران بینلی هم به زمین، در واقع پاسور اصلیشون هم عوض کردن، تغییرات زیادی رو چینی انجام دادن. حالا باید ببینیم در ادامه عملکردشون داخل زمین چه خواهد بود. آقای یعنی 2 ست گذشته بوده، سرویس خوبی رو میزنه، دریافت در زمینه به صورت دوبله وسط، یه نقشه خوب رو در زمینه سریلانکا دیدیم. از منطقه 3 بازیکن میاد به منطقه 2 به صورت دوبله وسط، توپش رو به صورت جاخالی در این رها میکنه و یک امتیاز به دست میره. در تابلو یک اشتباهی رخ داده، 1-1 دو تیم برابرن که خوشبختانه همکاران من در ثبت امتیاز درست عمل کردند و حالا امتیاز برای چین به 2 میرسه که مربی تیم سریلانکا میاد اشاره میکنه تابلو اشتباهه، درست هم میگه، 2-1 باید باشه نه 3-1. جو حالا درست شد، سرویس رو میزنه، توپ امتیاز برای سریلانکا، توپش در محدوده زمینه. بازم که اشتباه کردن، تابلو اشتباه داره، 2 تیم برابرن، تابلو 3-1. دریافت در زمین چین، پاس کوتاه موفق، زانگ جیجا 3-2. پوانهای دو تیم در ست سوم، اختلاف پوان 1 برای چین. داوشی بازیکن دریافت کننده و بلندزن چینی ها باید ضربه اول را به توپ بزنه، حالا این کار انجام میده. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره از منطقه 2، دفاعی خوب. جایان 3 مدافع او رو دفاع میکنن. رانمینگ، زانگ در کنار هم، 4-2. پوشش خوب در روی تو مدافعین چین. دریافت در زمین سریلانکا از منطقه 4، برگشت تو با دفاعی روی تو، عملکرد خوبی داشتن چینی ها در دفاعی روی تو. مجددا تو به دفاع برخورد میکنه اما این بار به خارج زمین میره. 3-4. کار خوب مدافعین روی تور چین رو دیدید که سعی در افزایش نفرات برای مقابله با مهاجمین سریلانکا رو دارن. دریافت در زمین چین از منطقه 2، ژو یان دفاع میشه، همون بازیکنی که گفتم به عنوان بازیکن پشت خط زنش آوردنش، دفاع میشه. 4-4. جایان مجدداً برای سریلانکا در منطقه سرویس، توپش از روی تور رد نمیشه. امتیاز 5 برای چین.
در تابلو ثبت میشه. زانگ ژیجا برای چین شروع کننده بازی است. توپش در محدوده زمین سریلانکا جا نمیگیره. در امتیاز 5 هم دو تیم مساوی میشن. سرعت جانیتا باید ضربه اول رو به توپ بزنه. حالا این کار انجام میده. دریافت در زمین چین از منطقه 4 به صورت جاخالی. حمایت در زمین سریلانکا انجام میگیره، اما موریس نمیتونه توپ رو مجدداً به جریان بگذاره. 6-5. ران میند لی، توپی که بین دفاع جلو و دفاع عقب زمین سریلانکا رها شد. حالا سرویسشو میزنه. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره. تک دفاع خوب. ژین کنگ پوشش خوبی رو در روی تور ایجاد میکنه. کاملا دستش روی توپ نگه میداره. بازیکنی که با شماره 11 در دفاع روی تور چین مشخصه. رانمین مجددا در منطقه سرویس. دریافت در زمین سریلانکا. چه نقشه‌ای از منطقه 4. توپی که به دفاع برخورد میکنه و در دفاع عقب زمین چین با دریافتی همراه نمیشه. میهاران جامارا زننده ضربه به توپ بود. 6-7. آیش حالا سرویسشو میزنه برای سریلانکا. دریافت در زمین چین به صورت دوبله وسط. این نقشه در واقع میتونیم بگیم سالهاست در والیبال مدرن امروز جایی نداره، چون بازیکنان کوتاه‌زن در واقع که در دفاع روی تور تیم مقابل قرار دارن انقدر مهارت دارن که این نقشه رو ناکام بذارن. امتیاز 8 برای تیم چین. اولین زمان وقت استراحت فنی است که در اختیار دو تیم قرار میگیره. کار خوبه چینی ها در اجرای نقشه رو دیدید. که با سرعت همراه بود و همین سرعت عاملی شد تا دفاع سریلانکا نتونه مهاجم حقیقی رو شناسایی بکنه، در مقابلش جاگیری بکنه. که البته باز هم میگم اگر بازیکنان بالای 2 متر باشن، اینجا دیگه مهارت اون بازیکنان بالای 2 متر به گونه‌ای هست که این نقشا رو نذارن از یک منطقه به خوبی اجرا بشه. پس از اتمام 1 دقیقه وقت استراحت دو تیم به زمین برمیگردن برای ادامه این ست و این بازی. جان چوی حالا سرویسشو میزنه. دریافت در زمین سریلانکا. پاس بلند از منطقه 4. ژین کن به توپ میرسه اما دستش مقدار عقب بود. توپ به دستش برخورد میکنه و به تور در زمین چین برخورد میکنه. خوشحالی بازیکنان سریلانکا به خاطر کسب امتیاز 7. موریس دریافت در زمین چین. پاس کوتاه. حمایت در زمین سریلانکا انجام میگیره. این آبشار با دفاع همراهه. میهاران چامارا با 1 متر و 90 سانتی متر قد نمیتونه توپشو از روی دستای ژین کونگ با 2 متر و 8 سانتی متر رد کنه که حالا در منطقه سرویس قرار داره برای تیم چین. دریافت در زمین سریلانکا. یک جابجایی. توپ به دفاع برخورد میکنه و در زمین چین دریافت مجددی رو نداره. ضمن که باید لاکمال بازیکن آبی پوش سریلانکا رو بگیم دریافتاش خوب بوده تا به اینجا. این ضربه به توپ حاصلش امتیاز 8 برای سریلانکا. چامارا توپش با اختلاف به خارج زمین میره. چین به امتیاز 10 میرسه در ست سوم. 2 ست رو برده. 25-11 25-22.
ژائو خوب سرویس زد، پاس بلند از منطقه 4 بدون برخورد توپ به دست مدافعین. آبشار سرعت جانیتا به خارج زمین میره. 11-8. ژویان مجددا در منطقه سرویس برای چینی ها. حالا سرویس چون میزه، خوبم سرویس زد. دریافت از لاکما و کار خوب میهاران چامارا. امتیاز سریلانکا رو به 9 میرسونه. بازیکن آزاد یا دریافت کنندهشون دیدین خوب توپگیری کرده در این دو ست اخیر. ست اول نه، ست دوم و سوم میگم. از منطقه 2 چه خوب جا میمونه به دنبال توپ و توپ که از روی تو رد نمیشه. 12-9 برای چین. ژویان زننده ضربه به توپ بود. در منطقه سرویس داوشی آجی. دریافتی که در زمین سریلانکا به خوبی همراه نشد. این آبشار با دفاع برگشت داده میشه. حمایت از سرعت مجددا خط حمله تیم سریلانکا. این بار آیش در خط حمله به کار گرفته میشه و ضربهشو به توپ میزنه. توپش به دفاع برخورد میکنه و در زمین چین فرود میاد. ضربه‌ای که سریلانکا رو به امتیاز 10 میرسونه. جایان دریافت در زمین چین، پاس بلند. این ضربه به توپ با دقت، حمایت در زمین سریلانکا. کار خوب سرعت رو دیدید. این بار از منطقه 2 در خط حمله تیم سریلانکا کسب امتیاز میکنه. آبشارش میزنه، توپش از کنار دست مدافعین رد میشه و در دفاع عقب زمین چین دریافت مناسب این توپ به همراه نداره. آبشار سرعت دریافت در زمین چین. حالا از منطقه 2 به صورت جا خالی. کار خوب ژویان بین دفاع جلو و دفاع عقب زمین سریلانکا توپش رو رها میکنه. فضای مناسبی که برای کسب امتیاز کافی است. پانیو لی به زمین میاد به جای ژین کونگ تا او هم تجربه‌ای به دست بیاره. سرویسی به تو برخورد کرد. زانگ جیجا توپش از روی تو رد نمیشه. تعویض توپ برای سریلانکا. سرعت جانیتا که در خط حمله تیم سریلانکا در این دو ست خوب کار کرده. حالا ما دیدیم در منطقه سرویس هم میتونه با مهارت بالا کسب امتیاز بکنه. سرعت حالا سرویس رو میزنه، سرویس خوبی هم زد. دریافت در زمین چین به صورت دوبله وسط. این نقشه به خوبی اجرا میشه. داوشی آجی چه خوب میرسه به توپ و در فضای بالای تور به توپ ضربه میزنه. 14-12. ران مینگ پاسور چین. حالا سرویسش میزنه متو با دقت. دریافت در زمین سریلانکا از منطقه 2 به زیر توپ میزنه. 14. جایان بدون برخورد توپش به دست مدافعین آبشارش به خارج زمین میره. 15-12. ست سوم 2 ست رو چینیا بردن. از سری مسابقات قهرمانی ملت‌های آسیا در سالن 12,000 نفری با شبکه ورزش این دیدار تقدیم حضورتون میشه. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام نمیگیره. ببینیم سرنوشت این توپ رو. حمایت در زمین چین از منطقه 4 جا میمونه دفاعی روی تور سریلانکا، اما دفاع عقب زمین توپ رو میگیره. برگشت توپ به زمین چین. چه نقشه ای؟ همون نقشه به صورت جا خالی. خطای تور. جان چوی توپ رو رها میکنه پشت سر مدافعی روی تور و زمانی که مدافع روی تور در دفاعی روی تور حضور داره خطای تور رو انجام میده. امتیاز 16 برای تیم چین. دومین زمان وقت استراحت فنی است که در اختیار دو تیم قرار میگیره. خطای توری که هرامی بدر
اعلام میکنه و چین رو به امتیاز 16 میرسونه. مربی تیم چین رو دیدید، ژیگیو چن. و بازیکنان تیم سریلانکا، ون داخون در حال گفتگو با بازیکنانش. آقای جیان ژیگیوچن سالهاست برای تیم چین داره مربیگری میکنه. مربی ولی خب باید بپذیریم که سطح والیبال ایران متفاوت شده از آسیا. سرویس زده میشه، دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره از منطقه 4. تک دفاع خوب، ژویان کاملا دستشو در مسیر توپ قرار میده، محدوده حرکت مهاجم سریلانکا رو به 0 میرسونه. 17-12 تقاضای وقت استراحت میشه برای تیم سریلانکا. اختلاف پوان 5 در ست سوم یه مقدار حاشیه امنی رو به وجود میاره. آقای وندخون با بازیکناش صحبت میکنه تا شاید این وقفه بتونه کمک بکنه به عملکرد بهتر بازیکنانش در این ست که اگه ببازن دیگه فرصتی برای جبرانش وجود نداره. تیم به زمین بر میگردن. ران مینگلی برای چین که میبینم اصلا مربیش بهش گفت چگونه به توپ ضربه بزنه و دست چه کسی بزنه. قطعا گفته دست لیبروشون نزنه، لیبرو خوب دریافت میکنه، سرویس پرشی میزنه، توپش از روی تو رد نمیشه و جالبه که مربیش هم تشویقش کرد، قطعا بهش گفته بوده از این نوع سرویس استفاده کنه. این پاسور 13-17 پاسوری که حالا با دست هم اشاره میکنه نقشهایی که در خط حمله به کار گرفته خواهد شد. آیش دریافت توپ در زمین چین، پاس کوتاه، توپ که از روی تو رد نشد. پانیو لی آبشارش میزنه، توپش به لبه تور برخورد کرد. 14-17 پررا آیش برای سریلانکا مجددا در منطقه سرویس راحتی هم میزنه، آسون از منطقه 5. برگشت توپ به زمین چین، حمایت در زمین سریلانکا. این آبشار به خارج زمین میره توپ بدون برخورد توپ. ببینیم نظر داور رو. خب داور خط کمک میکنه به داور اول که توپ به دست مدافع برخورد داشته. ران میگه با داور اول صحبت میکنه و خیلی خوبم میپذیره و منست در جایگاه خودش قرار میگیره. بلافاصله تقاضای وقت استراحت میشه برای تیم چین. ژیگیو چن 15-17 تقاضای وقت استراحت میکنه تا یه مقدار آرامش به تیمش برگردونه. 3 امتیاز از دست داد بعد از اون سرویس پرشی که ران مینگ زد. 2 امتیاز دیگر هم از دست دادن. پس از 30 ثانیه استراحت دو تیم به زمین بر میگردن برای ادامه این ست و این بازی. ببینیم عملکرد دو تیم در ست سوم چگونه دنبال خواهد شد. چین در سمت راست، سریلانکا در سمت چپ. شروع بازی با تیم سریلانکا. آیش باید ضربه اول رو به توپ بزنه. پاسور تیم چین رو دیدیم، دریافت در زمین چین به خوبی انجام میگیره از منطقه دو. جان چوی کسی که شروع کننده بازی باید باشه زننده ضربه به توپ بود. آبشارش میزنه، توپش به دفاع برخورد میکنه و به بیرون زمین میره. 18-15 چوی برای چین. دریافت در زمین سریلانکا به خوبی انجام میگیره به صورت دوبله وسط. حمایت در زمین چین. خطای حمل رو داور اعلام میکنه. در واقع توپ
در دستان موریس با مکس همراه شده. 19-15. چای برای چین. حالا سرویس رو میزنه، سرویس خوبی هم میزنه. ببینید دریافت با مشکل همراه شد. برگشت توپ به زمین چین. چه نقشه‌ای در خط حمله، به صورت دوبله وسط چه تک دفاعی میکنه کانیا کشالا. نقشه‌ای که در خط حمله تیم چین اجرا شد با سرعت همراه بود، اما زمانی که کشالا داشت فرود میمد به خاطر قد قواره بلند دستشو در مسیر توپ قرار داد. همون حرکت کافی بود تا امتیاز برای تیم سریلانکا به 16 برسه و این آبشار چین رو به امتیاز 20 میرسونه. توپی که به دفاع برخورد میکنه و به خارج زمین میره. 20-16. لی برای چین در منطقه سرویس. دفاع عقب زمین سریلانکا برای دریافت توپ رو دید. پاس کوتاه. بازیکنی که کشالا یک دفاع خوب رو انجام داد، حالا یک آبشار رو هم میزنه. 2 امتیاز به دست آورد. 17-20. میهارن چامارا شروع کننده بازی است. دریافت در زمین چین. پاس بلند. این ضربه به توپ. حمایت در زمین سریلانکا. به دنبال توپ و برگشت توپ به زمین چین. ببینیم نقشه خط حمله تیم چین رو. حالا پاس کوتاه. زان جیجا. کانیا کشالا تا میخواد تشخیص بده مهاجم تیم چین رو. زان جی توپش در زمین سریلانکا خوابونده. 21-17. ژویان برای چین. حالا سرویس رو میزنه. توپ امتیاز برای سریلانکا. توپش با اختلاف به خارج زمین میره. 18-21. تعویض در زمین سریلانکا. 9 به زمین میاد. مادوشا ناکا شانکا. 18-21. دریافت در زمین چین. پاس بلند. این ضربه به توپ که با دقت زده شد. داوشی آجی خیلی با دقت، زمانی که از زمین جدا میشه رو اگه ببینید کاملا زمین حریف رو میبینه. دیدید در فضا عقاب که میخواد تومه شکار بکنه چه راحت سرش جابجا میکنه و با چشماش زمین رو میبینه و دنبال تومه میگرده. به همین صورت یه بازیکن بلندزن باید این ویژگی رو داشته باشه. از منطقه 4 چای آبشارش میزنه. توپش به دفاع برخورد میکنه و به بیرون زمین میره. 23-18. 3 امتیاز پی در پای چینی‌ها میگیرن. داوشی آجی خوب کار کرد در خط حمله تیم چین و سرویس خوبی هم هست. این بار توپش در مسیر حرکت از روی تور رد نمیشه. 19-23. متمال به جای خودش بر میگرده. برای سریلانکا جایان باید ضربه اول رو به توپ بزنه. پاس کوتاه. یک ضربه از زان جیجا. توپش در زمین سریلانکا میخوابونه. 24-19. اختلاف امتیاز به 5 میرسه. چین در آستانه پیروزی این ست و این بازی قرار میگیره. تقاضای وقت استراحت میشه برای سریلانکا. قطعاً این وقت استراحت برای بازی ها بعدش میخواد، چون این 5 پوان اختلافی که ایجاد شده چین اجازه نخواهد داد که به اون برسه. پس از 30 ثانیه استراحت دو تیم به زمین برخواهند گشت. آقای ونداخون با بازیکناش صحبت میکنه، نحوه دفاعی روی تور رو بهش اشاره میکرد. 24-19 زان جیجا برای چینی ها شروع کننده بازی است. حالا سرویس رو میزنه. توپ امتیاز برای سریلانکا. 20-24.
فنهای دو تیم در ست سوم. چینی‌ها 2 ست رو بردن. برای بردن این ست به 1 امتیاز نیاز دارند. سرعت جانیتا برای سریلانکا در منطقه سرویس در ست سوم. حالا سرویس رو میزنه. توپ به امتیاز از آن چین. توپش از روی تو رد نمیشه. 25-20 این ست اول 25-11، ست دوم 25-22 از سری مسابقات قهرمانی ملت‌های آسیا. چین موفق میشه 3-0 سریلانکا رو شکست بده. امیدواریم این دیدار مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تشکر میکنم از همه همکارانی که در این دیدار ما رو همراهی کردند. تا دیدار بعد که در خدمت شما باشیم شما رو به خدای بزرگ می‌سپاریم. ضمن این که آقای کردم اومد وارد سالن شد. بازی بعد از این دیدار مسابقه است بین ایران آقای کرده و چه تیمی؟ کویت. ممنونیم از شما. با شما خداحافظی میکنیم تا دیدار بعد که در خدمت شما باشیم.